پایان گرفت دوری و اینک من با نام مهر لب به سخن باز میکنم. از دوست داشتن آغاز میکنم. انگار آسمان و زمین جفت میشوند، انگار میبرندم تا سقف آسمان، انگار میکشندم بر راه کهکشان. در دشت های سبز فلک چشم آفتاب گردیده رهنما، در قصر نیلگون فانوس ماهتاب افکنده شعله ها، با بال های عشق پرواز می کنم. با من ستارگان همه پرواز می کنند. دستم پر از ستاره و چشمم پر از نگاه، آغوش می گشایم دوشیزگان ابر به من ناز می کنند. پرواز می کنم، در سینه می کشم همه آبی آسمان، می آیدم به گوش نوای فرشتگان. انسان مسیح تازه، انسان امید پاک در بارگاه مهر، اینک خدای خاک. در سجده می شوند به هر سو ستارگان. پر می کشم ز دامن شط شهاب ها، می بینم آنچه بوده به رویا و خواب ها. سرمست از نیاز چو پروانه بهار، سر می کشم به هر ستاره و پا می نهم بر آن، تا شیره‌ای بپرورم از جستجوی خویش، تا میوه‌ای بیاورم از باغ اختران. چشم خدای بینم بیدار می شود، دست گره گشایم در کار می شود، پا می نهم به تخت سر می دهم صدا، وا می کنم دریچه جام جهان نما، تا بنگرم به انسان در مسند خدا. این است عاشقان که من امشب دروازه های رو به سحر باز می کنم. این است عاشقان که من امروز از دوست داشتن آغاز می کنم. از خون سیاوش کسرایی.